مریم از یک نسبت عیسی و عزیز، از سه نسبت حضرت زهرا عزیز. نور چشم رحمة للعالمین، آن امام اولین و آخرین. آن که جان در پیکر گیتی دمید، روزگار تازه آیین آفرید. بانو آن تاجدار حلتا، مرتضی مشکل گشا شیر خدا. پادشاه و کلبه ایوان او، یک حسام و یک زره سامان او. مادر آن مرکز پرگار عشق، مادر آن کاروان سالار عشق. آن یکی شمع شبستان حرم، حافظ جمعیت خیرالامم. تا نشیند آتش پیکار و کین، پشت پا زد بر سر تاج و نگین. آن دگر مالای ابرار جهان، قوت بازو احرار جهان. در نوای زندگی سوز از حسین، اهل حق حریت آموز از حسین. سیرت فرزندها از امهات، جوهر صدق و صفا از امهات. مزرع تسلیم را حاصل بطول، مادران را اسوه کامل بطول. بهر محتاجی دلش آنگونه سوخت، با یهودی چادر خود را فروخت. نوری و هم آتشی فرمان برش، گم رضایش در رضای شوهرش. آن ادب پرورده صبر و رضا، آسیا گردان و لب قرآن سرا. گریه هایی و ز بالین بی نیاز، گوهر افشاندی به دامان نماز. اشک او برچید جبریل از زمین، همچو شبنم ریخت بر عرش برین. رشته آیین حق زنجیر پاست، پاس فرمان جناب مصطفاست. ورنه گرد تربتش گردیدمی، سجده ها بر خاک او پاشیدمی. سجده ها بر خاک او پاشیدمی.